فقط خبرها. تلاش کردن قاضی های دیوان عالی را مجاب کنند، رأی 20 میلیون آمریکایی را باطل کنند. سخنرانی جو بایدن پس از تایید پیروزی او در کالج الکترال، رئیس جمهوری منتخب آمریکا میگوید با وجود همه موانع دموکراسی پیروز شد. حمله های همزمان در پایتخت و غرب افغانستان، معاون والی کابل و عضو شورای ولایتی غور کشته شدند. امضای تفاهم‌نامه تاریخی همکاری بین فدراسیون‌های فوتبال اسرائیل و امارات، ابوظبی می‌گوید به زودی بازی دوستانه‌ای برگزار می‌کند. و گزارش بی بی سی از نشانه‌های وجود اردوگاه‌های کار اجباری برای مسلمانان اویغور در چین. سلام و عصر بخیر، خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. در آمریکا کالج الکترال دیشب پیروزی جو بایدن در انتخابات ریاست جمهوری را تایید کرد. از 538 عضو این مجمع 306 نفر به آقای بایدن رأی دادند و 232 رأی به نام دونالد ترامپ ثبت شد. این آرا حدوداً 3 هفته دیگه بعد از اینکه به تایید کنگره برسه قطعی و رسمی میشه. آقای بایدن پس از پایان این روند گفت با وجود همه موانع حرف مردم و دموکراسی به کرسی نشست. دونالد ترامپ و حامیانش از یک ماه پیش با طرح اتهام تقلب در انتخابات سعی کردن از قطعی شدن شکست او جلوگیری کنند. بهمن کرباسی از نیویورک گزارش می‌دهد. برگزینندگان به اتفاق 16 رأی به جوزف آر بایدن دادند. آنچه عیان بود بیان شد. پیروزی جو بایدن با 7 میلیون رأی بیشتر که 5 هفته پیش تکلیفش معلوم شده بود، با رأی اعضای مجمع گزینندگان معروف به کالج الکترال دیروز رسمیت یافت. 20 رأی برای ریاست جمهوری آقای جو آر بایدن و 20 رأی هم برای معاونش خانم کامالا دی هریس. روندی فرمالیته و تشریفاتی که در انتخابات‌های پیشین آمریکا نه توجه چندانی جلب می‌کرد و نه خبرساز می‌شد. اما این دوره در پی ادعاهای تقلب از سوی آقای ترامپ و تلاشش برای تغییر نتایج زیر ذره‌بین حامیان او و رسانه‌ها قرار گرفت. تهدیدهای بعضی هواداران رئیس جمهوری سبب شد در تعدادی از ایالت‌های حساس مثل میشیگان ساختمان مجلس ایالتی برای تأمین امنیت اعضای مجمع گزینندگان بسته شود. در ایالت آریزونا هم مکان جمع شدنشان را اعلام عمومی نکردند و در ایالت ویسکانسن اعضا از دری مخفی وارد مجلس محلی شدند. حتی پیش از این رأی‌گیری رد بیش از 50 شکایت دونالد ترامپ و همحزبی‌هایش در دادگاه‌ها در ماه گذشته امیدهای او و حامیانش برای ابطال انتخابات را به یأس تبدیل کرده بود. یک موفقیت آقای ترامپ در این مدت اما نزدیک 300 میلیون دلاری است که او به اسم مبارزه با تقلب از دوستدارانش جمع کرده. عمده این رقم هنگفت خرج نشده و برای مبارزات انتخاباتی در سالهای آتی در اختیارش خواهد ماند. در مقابل جو بایدن که در این مدت با ابراز اطمینان از بیفایده بودن تلاش‌های رقیب برای تغییر نتایج انتخابات چندان به درگیر شدن مستقیم با آقای ترامپ تمایلی نشان نمی‌داد، دیشب پس از نهایی شدن آراء الکترال لحنش را تغییر داد و ترامپ و حامیانش را به خاطر آنچه ضربه زدن به دموکراسی آمریکا خواند به شدت مورد انتقاد قرار داد. تلاش کردن قاضی های دیوان عالی را مجاب کنند، رأی 20 میلیون آمریکایی را باطل کنند تا بتوانند ریاست جمهوری را به نامزدی بدهند که هم در مجموع آرا شکست خورد، هم در آرا الکترال و هم در ایالت های حساسی که میخواستند نتایج آرای مردم را در آنها عوض کنند. چون این حرکت افراطی در کشور ما سابقه ندارد. آنها هم به اراده مردم بی احترامی کردند و هم حاکمیت قانون و قانون اساسی را زیر پا گذاشتند. خوشبختانه همه 9 قاضی دیوان یک جا و بیدرنگ
این تلاششان را ناکام گذاشتند. رسمیت یافتن پایان ریاست جمهوری دونالد ترامپ که بعید است به ادعاهای تقلب از سوی او خاتمه دهد. آنچه دیگر در آن شکی نیست، سوگند خوردن جو بایدن به عنوان 46مین رئیس جمهوری آمریکا در روز اول بهمن 20 ژانویه است. بهمن کلبوسی، بی بی سی، نیویورک. چند خبر کوتاه. مجلس ایران طرحی را تصویب کرده که بر اساس اون رؤسای جمهوری که برای دور دوم قصد شرکت در انتخابات را دارند باید کمتر از 70 سال سن داشته باشند. حامیان این طرح در مجلس میگویند افراد مسنتر از 70 سال توان لازم برای سفرهای استانی و بررسی وضعیت مردم را ندارند. بر اساس این طرح حداقل سن برای نامزدی در انتخابات ریاست جمهوری 40 سال است. به گفته وزارت بهداشت ایران در شبانه روز گذشته 223 بیمار مبتلا به کرونا جان باختند و بیش از 7700 بیمار جدید هم شناسایی شدند. این در حالی است که مقام‌های بهداشتی و پژوهشگران مستقل گفتند آمار واقعی جان باختگان در ایران 2.5 تا 3 برابر آمار رسمی است. همچنین وزارت بهداشت اعلام کرده که 12 شهر ایران از لحاظ شیوع ویروس هنوز در وضعیت قرمز هستند. با وجود نزدیک شدن عید میلاد مسیح در فرانسه، برای مقابله با شیوع کرونا از امروز مقررات منع رفت و آمد شبانه وضع شده و رستوران‌ها و بارها همچنان تعطیل هستند. گفته شده داشتن توجیه کتبی برای خروج از خانه دیگر اما اجباری نیست. دولت فرانسه همچنین اعلام کرده این محدودیت‌ها شب کریسمس اجرا نمی‌شود. معاون والی کابل صبح امروز در انفجار مینی که با استفاده از آهنربا به خودروش چسبانده شده بود کشته شد. در انفجار دیگری ظهر امروز در شهر فیروزکوه مرکز ولایت غور یک عضو شورای ولایتی غور هم جان باخت. هیچ گروهی مسئولیت این حملات رو بر عهده نگرفته. علی حسینی از کابل گزارش میده. یکی دیگر از روزهای همراه با انفجار کابل. طی روزهای گذشته تقریبا هر روز در شهر کابل انفجاری رخ داده. امروز هدف محبوب الله محبی معاون والی کابل بود. دستیارش در این انفجار جان خود را از دست داد. دو محافظ او زخمی شدند. حمله حوالی ساعت 10 صبح امروز به وقت کابل رخ داد. دمیجه بدون دکان آواز میکردن که هدف انفجار شد. انفجار شد مای طرف هم برین دیگه خاکباد شد. وجه یک ذره خاکباد شد دیگه باز آمدن باز میکردن موتر نفر داخل موتر برمانده بود. دروازه رو وا میکردن که نفر داخل موتر جان کرد. ریاست جمهوری این حمله را محکوم کرده و گفته طالبان نمیتوانند از بار مسئولیت چنین رویدادهایی شانه خالی کنند چرا که آتش بس را نپذیرفتند. عبدالله عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی نیز گفته این حملات نشان دهنده هراس به گفته او دشمنان کشور از حل مشکل و بحران از راه گفتگو و مذاکره است. در انفجار ماین در ولایت غور هم عبدالرحمن عطشان عضو شورای ولایتی جان خود را از دست داد و یک عضو دیگر عبدالرحیم رضازاده و رانندهش زخمی شدند. در افغانستان پس از آغاز مذاکرات صلح افغانستان در قطر میدان جنگ مرگبار چندان تغییری نکرده. سلام علیکم. از قطر اما خبر می رسد که هیئت دولت افغانستان قرار است امشب به کابل برگردد. هیئت دولت و هیئت طالبان پس از تبادل فهرست پیشنهادی برای موضوعات مذاکرات بر سر وقفه سه هفته‌ای به توافق رسیدند. علی حسینی، بی بی سی، کابل. واکسیناسیون سراسری کرونا در آمریکا با تزریق اولین واکسن به پرستاری در نیویورک شروع شده. آمریکا با بیش از 300 هزار جان باخته بیشترین شمار قربانیان کرونا در جهان را ثبت کرده. در اروپا با نزدیک شدن عید میلاد مسیح بعضی کشورها محدودیت‌های بیشتری اعمال کردند. در بریتانیا 34 میلیون نفر، در لندن و بخش‌های دیگری از انگلستان وارد بالاترین سطح محدودیت‌ها شدند. باران عباسی نگاهی کرده به وضعیت کرونا در بعضی نقاط جهان. لحظه تزریق اولین واکسن کرونا در آمریکا. ساندرا لینزی، پرستار بخش مراقبت‌های ویژه در بیمارستانی در نیویورک، جایی که بیش از 100 هزار بیمار کرونا تحت درمان قرار گرفتند، در ایالتی که ماها کانون کرونا در آمریکا بود.
احساس امیدواری میکنم. نگرانی هم کمتر شد و خوشحالم که بهبودی در راهه. امیدوارم امروز آغاز پشت سر گذاشتن این دوران بسیار سخت در تاریخ ما باشه. محموله های واکسن به همه 50 ایالت فرستاده شده. هدف واکسینه کردن 20 میلیون نفر تا پایان سال جاری میلادی، یعنی ظرف 2 هفته آینده است. بزرگترین برنامه واکسیناسیون اضطراری در تاریخ آمریکا. همزمان با ثبت یک رکورد غم انگیز دیگر، عبور شماره کل جانباختگان از مرز 300 هزار نفر بر اساس آمار دانشگاه جانز هاپکینز. در بریتانیا نوای غمگین شدیدتر شدن شیوع بیماری در روزهای منتهی به عید میلاد مسیح. از نیمه شب امشب بخشای بیشتری از انگلستان از جمله لندن وارد سطح سوم محدودیت ها می شوند. مقررات سخت‌تر برای 34 میلیون نفر. تنها 2 هفته بعد از پایان قرنطینه سراسری تئاترها و سینماها بار دیگر تعطیل خواهند شد و بارها و رستوران‌ها تنها می‌توانند غذا برای بیرون بردن تحویل دهند. در حالی که شمار مبتلایان در بعضی نقاط کشور هر هفته 2 برابر می‌شود، وزیر کشور می‌گوید چاره‌ای جز تعطیلی نیست. تجربه نشون داده اقدام سریع مانع وقوع مشکلات بزرگتر و طولانی‌تر در آینده میشه. وقتی ویروس سریع حرکت میکنه، ما هم باید سریع حرکت کنیم و اقداماتی انجام بدیم که شاید آسون نباشه ولی مؤثره. همزمان نگرانی‌ها از شناسایی گونه جدیدی از ویروس کرونا در جنوب انگلستان، گونه‌ای که به نظر میرسد سرعت شیوع بیشتری داشته باشد. دانشمندان در تلاش برای یافتن پاسخ این سوال که آیا این گونه جدید در مقابل واکسن مقاوم است یا نه. در هلند اعتراض مقابل دفتر نخست وزیر در پی تصمیم دولت برای اعمال دومین قرنطینه سراسری. همه مدرسه ها و فروشگاه ها، بارها و رستوران ها به مدت 5 هفته تعطیل خواهند بود. هر روز به طور متوسط 60 نفر از کرونا میمیرن و حدود 9000 مبتلای جدید ثبت میشه. تعداد بستری ها در بیمارستان ها در موج دوم بیشتر از موج اوله. ظرفیت بیمارستان ها و مراکز درمانی پر شده. برخلاف آنچه معترضانی که بیرون جمع شدن فکر میکنن، این بیماری یک آنفولانزای معمولی نیست. ما با ویروسی طرفیم که میتونه هر کسی رو به شدت بیمار کنه. در کره جنوبی کافه ها و رستوران ها شاید به زودی تعطیل شوند. با حدود 900 مبتلای روزانه دولت نگران شدیدتر شدن موج دوم بیماری. این کافه در سئول اما همچنان پذیرای مهمانان مشتاق آغوش گرفتن و بازی با گربه ها. امسال حالا هوای کریسمس نداره، اما دیدن گربه های ملوس که لباس بابا نوئل پوشیدن حس و حال بهتری به آدم میده. سپری کردن ساعتی در آرامش در آخرین روزهای سالی که بسیاری برای خداحافظی با آن لحظه شماری می کنند. Merry Christmas! باران عباسی، BBC. به میانه برنامه رسیدیم، نگاهی دوباره بکنیم به سخت خبرهای ما. جو بایدن رئیس جمهوری منتخب آمریکا پس از تایید پیروزیش در کالج الکترال گفت با وجود همه موانع دموکراسی پیروز شد. در انفجارهای جداگانه در پایتخت و غرب افغانستان معاون والی کابل و یک عضو شورای ولایتی غور کشته شدند. در ادامه این برنامه گزارش BBC از نشانه های وجود اردوگاه های کار اجباری برای مسلمانان غور در چین. وزیر خارجه ایران تحریم های آمریکا علیه ترکیه را محکوم کرد و گفت تهران در کنار مردم و دولت ترکیه می ایستد. محمد جواد ظریف در توییتی نوشته که در جریان تحریم ترکیه آمریکا بار دیگر اون چرا که او اعتیاد به تحریم و نادیده گرفتن قوانین بین المللی خونده به نمایش گذاشته. آمریکا دیروز سازمان صنایع نظامی ترکیه، رئیس و 3 تن از مقام های عالی رتبه این سازمان را تحریم کرد. این تحریم ها به این دلیل وضع شدند که ترکیه سیستم دفاع موشکی S-400 رو از روسیه خریده. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. همه چیز از اینجا شروع شد. هواپیمای روسی که بخشی از سیستم دفاع موشکی S-400 را به ترکیه برد. آن هم بعد از مخالفت سرسختانه واشنگتن با تصمیم آنکارا برای خرید این تجهیزات.
حالا واشنگتن میگوید به تهدید چند ماه اخیرش جامعه عمل پوشانده و ترکیه را تحریم کرده. تحریمی که بر اساس بیانیه روز دوشنبه وزارت خارجه آمریکا سازمان صنایع نظامی ترکیه و مقامهایش را هدف گرفته. این تحریم میتواند تمامی معاملات این سازمان را تحت تأثیر قرار دهد و دسترسیش را به وامهای خارجی قطع کند. برای رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه تحریم‌های جدید در واقع برگی دیگر از دفتر تنش فزاینده است که یک سالی است میان آنکارا و واشنگتن آغاز شده. از آمریکا به عنوان متحدمان در ناتو انتظار داریم که در جنگ با سازمان‌های تروریستی به ما کمک کند، نه اینکه تحریممان کند. ما کشوری نیستیم که هیچ وقت به دنبال تنش و درگیری با همسایگانش یا هر کس دیگری باشد. دست کم همسایه شرقی ترکیه یعنی ایران در این ماجرا پشت ترکیه ایستاده. محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران روز سه‌شنبه در توییتی با هشتگ اول همسایگان به تندی از آمریکا انتقاد کرد و نوشت که ایران همدوش ملت و دولت ترکیه ایستاده. موضعی که با توجه به مجادله طولانی ایران و آمریکا قابل پیش بینی به نظر می رسید. سیستم دفاع موشکی S-400 در واقع نسخه ارتقا یافته سیستم S-300 است که توسط روسیه ساخته شده و در دسته یکی از پیشرفته ترین سیستم های ضد هوایی جهان قرار دارد. ترکیه در حالی برای خرید این سیستم سراغ مسکو رفت که پیشتر در فهرست خریداران هواپیماهای F-35 آمریکایی قرار داشت. جنگنده های F-35 که آنها نیست از پیشرفته ترین تسلیحات نظامی محسوب می شوند در واقع یکی از همان اهدافی هستند که سیستم هایی مانند S-400 برای مقابله با آنها طراحی شدند. مسئله ای که ریشه نگرانی آمریکا از فروش آنها به کشوری بود که بخواهد همزمان از S-400 هم استفاده کند. آمریکا با این استدلال که نمی خواهد جزئیات فنی محرمانه این هواپیما به دست روس ها بیفتد، قرارداد فروش آنها را به ترکیه لغو کرد. صنایع نظامی ترکیه در حالی از سوی آمریکا تحریم شده که هر دو کشور عضو ائتلاف نظامی ناتو هستند و بر اساس منشور این ائتلاف اگر به یکی از این دو کشور حمله شود دیگری باید به کمکش بیاید. موقعیت متناقضی که حالا با تحریم‌ها در آخرین هفته‌های دولت دونالد ترامپ شرایط پیچیده‌تری هم پیدا کرده و به یکی دیگر از گره‌های تبدیل شده که باز کردنش برای دولت بعدی آمریکا دشوارتر خواهد بود. کیوان حسینی، BBC. دیشب در دبی و در حضور رئیس فدراسیون جهانی فوتبال فیفا، فدراسیون‌های فوتبال امارات و اسرائیل تفاهم‌نامه همکاری امضا کردند. بر این اساس دیدارهای دوستانه باشگاهی و ملی بین این دو کشور برگزار خواهد شد. اسرائیل تا سال 1974 جزء کنفدراسیون فوتبال آسیا بود، ولی حالا 26 ساله که به عضویت اتحادیه فوتبال اروپا درآمده. پوریا ژافره گزارش می‌دهد. Ladies and gentlemen, Shalom o kalam. ملاقاتی تاریخی با نظارت رئیس فیفا اینجا در دبی. رؤسای فدراسیون‌های فوتبال امارات متحده عربی و اسرائیل تفاهم نامه همکاری امضا می‌کنند در پی برقراری روابط دیپلماتیک بین دو کشور که چند ماه پیش صورت گرفت. تیم‌های ملی فوتبال دو کشور قرار است به زودی یک مسابقه دوستانه برگزار کنند. جان اینفانتینو رئیس فدراسیون جهانی فیفا راضی از آن که فوتبال بار دیگر باعث نزدیک شدن کشورها شده. افتخار میکنم که امروز اینجا ناظر این تفاهم‌نامه بین اسرائیل و امارات متحده عربی هستم. چنین حرکت‌هایی برای آینده ما کلیدی هستند، چون نشون میدن که فوتبال میتونه آدم‌ها رو به هم نزدیک کنه، کشورها رو به هم نزدیک کنه، حتی کشورهایی که رابطه نداشتن که تو این مورد الان رابطه پیدا کردن. به خاطر فوتباله که تفکرات ما تبدیل به واقعیت میشن. 46 سال بعد از اینکه فوتبال اسرائیل از کنفدراسیون فوتبال آسیا کنار گذاشته شد، زمانی که به جز ایران بقیه کشورهای مسلمان کنفدراسیون فوتبال آسیا با اسرائیل بازی نمی کردند. اینجا استادیوم امجدیه 52 سال پیش. مسابقه حساس تیم‌های ایران و اسرائیل در دیگی جوشان وسط تهران. مسابقه که ایران با گل دقیقه 90 ستاره آن زمانش پرویز قیلیچخانی 2-1 برنده شد و برای اولین بار قهرمان قاره. اسرائیل حالا سال هاست که عضو اتحادیه فوتبال اروپا شده
و تیمهایش در تورنمنت‌های اروپایی بازی می‌کنند. مسئله‌ای که از نظر مالی به نفع فوتبال این کشور و باشگاه‌هایش شده و شاید دلیلی محکم برای بازنگشتن به فوتبال آشفته آسیا. ما الان تو اروپا هستیم و خوشحالیم از اینکه عضو اتحادیه فوتبال اروپا هستیم. همونطور که میدونین اونجا رقابت خیلی سخته، ولی ما عضو یوفا هستیم و برنامه‌ای برای بیرون اومدن از اونجا نداریم. همکاری که مختص فوتبال ملی نیست. همین چند روز پیش پسر حاکم ابوظبی و رئیس امارات در یک حرکت جنجالی 50% سهام باشگاه اسرائیل بیتار اورشلیم را خرید. جنجالی از این جهت که این باشگاه به دست راستی بودن معروف است و هوادارانش همیشه به نجات پرستی و عرب ستیزی متهم بودند. باشگاهی که بعضی از هوادارانش به اینکه هیچگاه بازیکن عرب نداشته افتخار می‌کنند، حالا یک صاحب عرب پیدا کرده است و این عکس العمل هواداران افراطی بیتار اورشلیم به مالک جدیدشان. در هر صورت روند تحکیم روابط اسرائیل و امارات پیش می‌رود، اتفاقی که هم طرفدار زیاد دارد و هم منتقد. ورزش و فوتبال هم در این ماجرا استثنا نیستند. پوریا جعفری، بی بی سی. دونالد ترامپ دیشب با استعفای ویلیام بار وزیر دادگستری آمریکا موافقت کرد. تنها 5 هفته به پایان دوره ریاست جمهوری آقای ترامپ باقی مونده و حالا یک وزارتخانه دیگه او هم بدون وزیر میمونه. رسانه‌های آمریکا گفتن در روزهای اخیر مشخص بود که رئیس جمهوری آمریکا از آقای بار راضی نیست. از همکارم سام فرزانه در واشنگتن درباره دوستی و دلخوری بین ویلیام بار و دونالد ترامپ پرسیدم. دو تا اتفاق بود که مشخصا آقای ترامپ رو بسیار ناراحت کرد از آقای بار. یکی از اونها این بود که آقای بار حدود 2 هفته پیش اعلام کرد که تقلب گسترده‌ای به چشم اون نخورده در انتخابات و این دقیقاً خلاف اون حرفی است که آقای ترامپ میزد. آقای بار برخلاف رسم موجود در آمریکا امسال اجازه داده بود که دادستان‌های فدرال هم وارد مسائل مربوط به انتخابات بشن و بگردن ببینن که آیا مثلا یا اگر شکایتی به اونها شد اون رو دست در دست بگیرن و پیگیری بکنن. با این حال اونها نتونستن مورد مشخصی از تقلب رو پیدا بکنن که بر نتیجه انتخابات تاثیر گذاشته و اعلام این حرف بود که آقای ترامپ رو رنجوند. مسئله دیگه این بود که چهارشنبه هفته گذشته هانتر بایدن پسر آقای بایدن اعلام کرد که تحت تعقیب دادستانی فدرال آمریکا در ایالت دلاور قرار گرفته و اونها مشغول بررسی مالیات‌های او هستند و این یک پرونده قدیمیه که جمهوری‌خواهان بسیار می‌گفتند که هانتر بایدن کارهایی رو برای چین یا در چین انجام داده و مالیات اونها رو هم درست پرداخت نکرده. حالا اینها دارن نگاه می‌کنن ببینن که آیا تخلفی صورت گرفته یا نگرفته. آقای ترامپ ناراحت بود که چرا این تحقیقات پیش از انتخابات اعلام نشده. در نظر داشته باشیم که در سال 2016 وقتی که اعلام کرد رئیس وقت FBI وقتی اعلام کرد که مثلا یک موضوعی که مربوط به یک پرونده خانم کلینتون بوده دوباره داره در دست بررسی قرار میگیره، خیلی ها چند هفته مونده به انتخابات نظرشون عوض شد. حالا آقای ترامپ امیدوار بود که اگر این اعلام میشد در نتیجه انتخابات تأثیر میگذاشت. این دو موردیه که مشخصا آقای ترامپ در موردش صحبت کرده و اعلام نارضایتی کرده از آقای بار. اما این رو هم میدونیم که آقای ترامپ به دنبال این هست مثل خیلی از رئیس جمهوری‌های دیگه که در پایان دوره خودش به کسانی عفو بده. ما نمیدونیم آیا گزارش هایی که میگن آقای بار مخالف هست با بعضی از این عفوها یا بعضی از این عفوها به نظر او نادرسته، آیا اینها دلیل این بوده که در واقع یک مقدار بین این دو نفر شکراب بشه یا نه. اما شرایط خب همیشه اینطور نبوده. آقای بار پیشتر به او خیلی نزدیک بود. چه کرده بود که اینقدر به آقای ترامپ نزدیک شده بود یا چطور تونسته بود اینقدر نزدیک بشه به آقای ترامپ؟
یکی از در واقع دلایلی که این دو به هم نزدیک شده بودن این بود که آقای بار یک فلسفه سیاسی رو بهش اعتقاد داره و اون این که رؤسای جمهور خیلی حوزه اختیارات گسترده‌ای دارن و خیلی کارها میتونن انجام بدن که این قدرت رو نمیشه محدود کرد. همین دید او نسبت به قانون اساسی آمریکا و نسبت به شیوه اداره مملکت باعث شد که خیلی زود به آقای ترامپ نزدیک بشه. آقای بار دومین وزیر دادگستری آقای ترامپ بود، بعد از جف سشنز اومد که جف سشنز هم با دلخوری بسیار فراوانی از دولت آقای ترامپ جدا شده بود. آقای بار در واقع وقتی که اومد شروع کرد به انجام دادن کارهایی که آقای سشنز یک مقداری از انجام اونها خودداری میکرد. وقتی که نتیجه تحقیقات درباره دخالت روسیه در انتخابات سال 2016 منتشر شد، پیش از اینکه بخواد خود اصل گزارش تحقیقات منتشر بشه، آقای بار اومد و با انتشار یک برگه، یک صفحه اومد این رو مثلا خلاصه بکنه. اما جوری که او خلاصه کرد این گزارش رو با واقعیت چندان منطبق نبود و خیلی به نفع آقای ترامپ بود. بعد از اون ما دیدیم که اومد با در واقع قدرت وزارت دادگستری تونست از شدت محکومیت نزدیکان آقای ترامپ کم بکنه. کسانی که در دادگاه‌ها با مسائل خیلی جدی روبرو بودن اومد و اینها رو تغییر داد. در مورد مایکل فلین اتفاق افتاد، در مورد راجر استون این اتفاق افتاد. و بعد وقتی دیدیم در جریان اعتراضایی که میشد مربوط به سیاه‌پوستان در شهر واشنگتن، آقای بار یکی از کسانی بود که با آقای ترامپ کمک کرد با کمک نیروهای نظامی جلوی کاخ سفید رو از تظاهرکنندگان خالی بکنن تا آقای ترامپ بتونه از کاخ سفید بیاد بیرون و پیاده بره به کلیسایی که روبروی کاخ سفیده. کارهایی رو انجام داد آقای بار که بسیاری از وزرای دادگستری قبلی، بسیاری از مقام‌های قضایی قبلی آمریکایی معتقد بودن که به سیاسی شدن دستگاه قضا منجر شد و در این زمینه به او خیلی انتقاد می‌کردن و همین‌ها البته باعث شده بود که خیلی خیلی نزدیک بشه به آقای ترامپ. حتی توی نامه استعفای آقای بار هم که الان منتشر شده، نیمه بالایی این نامه درباره اینه که چقدر رئیس جمهوری خوبی بوده آقای ترامپ و کارهای متعدد آقای ترامپ رو که به نظر آقای بار مفید و درست بوده رو برشمرده و بعد رسیده سراغ این که چه کارهای خود او در این دوره انجام داده. این رو هم باید بگم که هیچ توضیحی نداده آقای بار در نامه خودش که دقیقاً به چه دلیل داره از وزارت دادگستری میره، اما این رو گفته که تا پیش از کریسمس، یعنی در روز 23 دسامبر از سمت خودش کنار میره. سام فرزانه بودم و بعد از شما معذرت خواهی کنم. به دلیل اینکه گزارش ما در مورد وضعیت مسلمانان اویغور در چین به این بخش خبری نرسید، امیدواریم در بخش بعدی خبری بتونیم اون رو پخش کنیم. ممنون که همراه ما هستید.